وات گایز سابسکرایبمون خیلیش این موضوع این ویدیو قراره ببینیم در مدارس ایران چه خبره. بله مجلس ما که واقعا همشون ریدن، همشون. لایک کامنت سابسکرایب بهتون نن، اینستاگرام ای و میاد دوست داشتید فالو کنید، بزنید بریم ادامه ویدیو رو ببینیم. بریم اولین ویدیو رو ببینیم. بله دقیقا کتاب داخل مدارس ایران همینه، مال بازیه. ما کتابا رو همجوری پرت میکنیم. بله حال میره کلا. میریم مدرسه چیکار میکنیم؟ ما کتابا رو همجوری پرت میکنیم خودکارا، یا اینجور پرت میکنیم دقیقا میخوره تو سر هم دیگه. من هدف گیریم بچه خیلی خوبه، یه جوری براتون میزنم. بعدی رو بریم ببینیم. صبح فردا بدن مخصوصا امتحان ها داشته باشی، دقیقا امتحان داشته باشی بعد بخوای بریم مدرسه. امروز پنجشنبه است، من شنبه امتحانم هم نمیدونم چیه. فکر کنم داخل 2 ویدیو یا 3 قبلی هست برنامه امتحانی، نمیدونم چیه ولی اونجا هست، برید اول نگاه کنید دوست داشتید. بله بریم ویدیو بعدی. این سفر کارو نکن، بشه منه، فداش بشم منه، قربونش بشم منه، عشق منه. مانو زیاد نکنید، چششو تر نکنید باد من. اینا رو میبینی آقای رنگو؟ این معلمه باقیه یا کیکه؟ کل این استار من همینه، یا به همین ابوالفضل یا این رپر جدیده است. یکی از فیلماشی برمیاد، اینم خوبه واقعا، آهنگاش قشنگه. یکی از کلیپاشی برداره میاد. یکی اینه، یکیه این 3 کار بده 6 بده چند 68 این مسخره بازی ها کردین اینا دیگه، همینا کلا همین شده این استار، نمیدونم چرا. بله بریم ویدیو بعدی. بله برای اونایی که اساسین بلنده چیه میپوشن اینا، خب بذار اینو ببندم دوباره میام. بله تا بتونی یه روش تقلب خیلی خوب یاد بدم. صدا کتاف اومد بناز هستم دیگه. خب اگه یکم بزرگتر باشه بهتره. یه کش به اینجا رو میبندین، خب با یه برگه اینجا، خب کشه رو به برگه میچسبونین، خب بعد میکشینش اینجور، نگاه اینجور با این دوتا میکشین برگه. خب بعد مثلا کسی اومد ولش میکنه میره داخل. علی با بزرگتر باشه، من کوچیک جور خیلی تقلب خوبی میشه انجام بده. و برگه تا اینجا میتونی پر اینقدر دیگه تقلب میتونی کنی. بله حال کن آموزش تقلب. بله بریم ویدیو بعدی. متهم رو می‌آورید. درس نازم بهترین کلاس متهم سید محمد حسین ترجمه‌جوان اصل بروزجانی محکوم به 5 فقره تجاوز به اردک، جیجه تیمی و کروکودیل. یا من دروغه. دفاعیه خود را اعلام کنید. به جان مادرم من این کارو نکردم. وکیلش جناب قاضی، اگه این آقایی که اینجاست این کار کرده بود جان مادرش قسم می‌خورد آقا. درست میگه. جان مادرش که قسم خورده دیگر نمی‌توان. حالا من کار ندارم، یه دقیقه نگاه کنید اونجایی که هست همین چیه؟ وکیل دادگاه
اونی که ایستاده و بالا نشسته سرش خورد تو سقف، اینم باز کار ندارم. بعد چی؟ آزادیت مبارک. بله یه آهنگ بزن. خودم آروم انجام چه حالی میده بدیم. بله آزادیت مبارک ستون. بریم ویدیو بعدی رو ببینیم. بله ما ایران درس میکنیم اینجا گوشی آوردن ممنوعه، ما هم اصلا نمیاریم. وایس چجور گوشی بردی اگه ممنوعه؟ چجور بردی؟ برام سواله. بعد ممنوع نیست، علیکی نکنی. مدیرا اینا میگن ممنوع ولی ممنوع نیست. بریم ادامهش ببینیم. ما ایران درس میکنیم تو مدرسه‌مون اصلا داف نداریم. خودت واقعا خوشگلی. بله بعدی. ما ایران درس میکنیم اینجا ناخن بلند داشتن اصلا ممنوع نیست. بعدی. بله بله. سلام داداش، من عکاس کلاسی هستم. داشت چی کار میکرد؟ آها وایسا. عکسش بغل میاد داره چی کار میکنه؟ برام سوال پیش اومد واقعا داره چی کار میکنه؟ بریم ادامهش ببینیم. یه عکسی بغل میاد. خب چجور تابلو رو در آوردی؟ من خیلی تلاش کردم نتونستم واقعا درش بیام. دمت گرم. یا مال شما محکم نی. من هر کاری کردم نتونستم درش بیام. دمت گرم واقعا تونستی درش بیام. واقعا خیلی خوب درش آورده. یا تخته نی؟ نه تخته هستی. چجور درش آوردی؟ برام واقعا سوال پیش اومد. ویدیو بعدی رو ببینید. چرا جلوی صورتتو میگیری؟ خجالت میکشی از اینکه کل کلاس نیومدم ولی تو اومدی؟ آره؟ از چه حسی داری؟ دقیقا خایمال کلاس خودتی. نه رو مهسیمه کسی مجبورت کرده به مهسیه. حال ما به هم زدیم. اصلا حالم دیگه به هم خورد. موبایلم میندازیم. بله لایک کامنت سابسکرایب یادتون این اسما میاد میاد. دوست داشتید فالو کنید. و اینکه چه خواستم میگم یادم میره. اگه یادم اومد تو ویدیوهای بعدی بهتون میگم. تا ویدیو بعدی خدافظ.